آیا تا به حال در زندگیتون و در خواب و رؤیاتون اتفاقی افتاده که وقتی بیدار شدید از خواب یا رؤیا اون رو به یاد نیارید و متوجه نشید که بهتون چه دستوری رو گفتن یا چه چیزی رو میبایستی در خواب انجام میدادید و یادتون نمونده؟ با من امروز همراه باشید تا یک دستور بی‌نظیر و یک راه تقویت ارتباط با خادمین یا موکلین رو در رؤیا بهتون بگم. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان و همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی باشید، همراه با تندرستی. بارهای بار یک مطلب رو به شما تکرار کردم، گفتم عزیزان اگر میخواید در زندگیتون به قله های پر برکت بودن، قله های سلامتی و همچنین زندگی پر از نور خداوند داشته باشید، به بزرگترهاتون، به پدر مادرتون احترام بگذارید. شاید در عالم زندگیتون یا عالم رؤیا، زندگی در رؤیاهاتون این اتفاق براتون افتاده، یه چیزی رو به شما میگن، حالا مثلا زمانی که مثلا با خادمین ارتباط میگیرید یا مثلا با موکل ارتباط میگیرید یا مثلا دستورات روحانی در خواب یا مثلا یه دونه خادم نسلی دارید در رویای شما، با شما کانکت میشه، با شما ارتباط میگیره و یه سری چیزها رو بهتون میگه، حالا یه سری دستور بهتون میده، یه سری چیزهایی رو بهتون میگه برای چله نشستنتون، برای اذکارتون، یا حتی مثلا خبری میده از آیندهتون، خبری میده از یک جایی، یه مریضی رو بهتون، هر چیزی ممکنه اتفاق بیفته. مطمئناً همه شما یا یک رویاری رو داشتید، با این نفری داشتید صحبت میکردید که یهو وقتی از خواب یا رویا میپرید میبینید هیچ یادتون نیست. من در این سالهایی که در این راه بودم خیلی از عزیزان به من مراجعه کردن، خیلی تعداد زیادی، که یک راهی به من آموزش بدید که ما وقتی میخوایم این کار رو انجام بدیم این قدرت در ما بیشتر بشه، ما بتونیم این رو در حافظه، حالا اون جایی که به اصطلاح حافظه کائناتیمون نگه داریم، چون حافظه اون حافظه نیست که شما فکر میکنید، در اونجا بتونیم این اصطلاحاً صفحه رو باز بکنیم، اونجا یادداشت بکنیم و در اون حافظه کل و در اون دانش کل کائنات در اونجا در یک گوشه داشته باشیم، در اون هاب، در اون یا به اصطلاحاً بهتر بگیم در اون SSD، در اون حافظه اون رو داشته باشیم که اگر یک جایی خواستیم اون به ما القا بشه. حالا این چیزی که میخوام بهتون بگم بیشتر این هست، حالا از طریق این میتونید کار دیگه هم انجام بدید که ما حالا در ادامه بهتون میگم. خب برای این که اولین چیزی که شما بتونید این رو تقویت بکنید، شما همیشه بهتون گفتم، باز هم تکرار میکنم، این هست که پاکسازی انجام داده باشید عزیزان. پاکسازی خیلی خیلی مهمه. حالا پاکسازی که من همیشه گفتم، چسبک خیلی مهمه و یه پاکسازی دیگه هم هست مثلا انصراف از ماورا. این دوتا رو من تو کانال گذاشتم، خیلی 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 مهمه و این دوتا میتوانم بگویم که شاید مهمترین پاکسازی است که من در طی این سالها به دیگران دستورشو دادم و خب عزیزان از اون استفاده کردن. این خیلی مهمه دوستان، این رو دست کم نگیرید. منتها مطلبی که باید بدونید، شما نیاز دارید به جز این که حالا پاکسازی چسبک انجام بدید، پاکسازی انصراف، به جز این نیاز دارید به پاکسازی دو قسمت. یعنی دو قسمت منظورم هست که اولین چیز چاکرا دوستان، این چاکرا پاکسازیش دو قسمت باید از همه مهمتر هست که پاکسازی بشه. اولین چاکرایی که بسیار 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 مهمه، برعکس این که خیلی ها فکر میکنن که مثلا چاکرای 6 هست، چاکرای 7 هست، درسته اون چاکراها اصلا نقشش غیر قابل انکاره، ولی اولین چاکرایی که بسیار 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 برای این امر مهمه پاکسازی چاکرای شماره 4 شماست که من در کانال در مورد پاکسازی چاکرای شماره 4 برنامه گذاشتم در پلیلیست پاکسازی چاکرا.
من در اونجا در مورد اصطلاحاً چاکرای شماره 4 برنامه گذاشتم. دومین چاکرا که بسیار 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 مهمه و شما باید حتما این چاکرای مادر رو بتونید پاکسازی بکنید. حالا عرض میکنم برای اینکه بتونید این ارتباط رو تقویت بکنید، چاکرای شماره 1. برعکس این که خیلی ها فکر میکنن چاکرای شماره 1 و همیشه من خودم هم گفتم چاکرای مادیه بیشتر تا اینکه مثلا چاکرای معنوی باشه. ولی در امورات ارتباطی شما و در قدرت داد و گرفت شما یکی از چاکراهای بسیار بسیار مهمه و نقش خیلی عمده رو بازی میکنه. پس بعد از اینکه شما اون چاکرا پاکسازی کلی رو انجام دادید، این دو چاکرا رو باید پاکسازی بکنید که این ورای این دستور عزیزان. شما وقتی چاکرا شماره 1 تون رو پاکسازی بکنید، چاکرا شماره 4 تون پاکسازی بکنید، اثرات بسیار بسیار زیادی در زندگیتون خواهید دید که اصلا ورای این مسئله است، ولی در این دستور نقش اساسی رو بازی میکنه. خب این دوتا رو پاکسازی کردید. اون پاکسازی های قبلی رو هم که خب مطمئنا همه عزیزانی که اینجا هستن پاکسازی کردن، اگر نکردید حتما اون هم پاکسازی بکنید. میدیم سراغ این دستور. عزیزان این دستور رو شما میتونید 3 ضرب در 7 روز انجام بدید یا 2 ضرب در 14 روز انجام بدید. شما میتونید 3 7 روز یعنی 3 تا 7 روز پشت سر هم انجام بدید یا 2 14 روز. 2 14 روز رو میتونید در 2 ماه انجام بدید. به اصطلاح 3 تا 7 روزتون هم میتونید چیکار بکنید؟ میتونید از اول ماه شروع بکنید، در 15 ماه که خب 2 تا 7 روزتون رد شده و 1 7 روزتون رو هم میتونید در ماه دوم یا مثلا 1 7 روزتون رو در هفته اول یا هفته دوم شما شروع بکنید، اون یکی رو در هفته اول ماه دوم و 7 روز بعدیش هم در هفته دوم شروع بکنید. میتونید به همین ترتیب شما برنامه‌ریزی برای کارتون انجام بدید. فقط یادتون نره عزیزان، بیشتر از به اصطلاح هفته دوم نمیتونید این عمل رو انجام بدید. من بارها گفتم از قدرت تأثیر ماه یا همون قمر بی بهره نباشید. اونایی که میگن آقا ماه نحس و اینا رو ول کنید. من در این کانال بهتون گفتم بالاترین قدرت و اثر و اون به اصطلاح کنش واکنش رو ماه بر روی ما داره، چون نزدیک هست و شما میتونید ازش قدرت‌های زیادی بگیرید و همچنین در داد و گرفت، در رزونانس، در بالاتر بردن فرکانستون ازش استفاده بکنید. خب حالا این رو خودتون میدونید دیگه. 2 تا 14 روز میتونید انجام بدید یا اینکه 3 تا اصطلاحاً 7 روز انجام بدید. هر کدوم رو خودتون صلاح میدونید. میتونید 2 تا 4 تا 7 روز هم انجام بدید، اصلا مهم نیست. دوره هاتون 7 روزه بعد بذارید یا 14 روزه. این خیلی مهمه. این زمانی که شما صبح اول کار میخواید نیت بکنید، در اون نیتتون باید بگید 14 روز فلان عمل رو انجام میدم قربتاً الله، یا میتونید بگید هفته اول از فلان عمل رو انجام میدم، شروع میکنم قربتاً الله، در هفته دوم دوباره غسل، دوباره این عمل، در هفته سوم دوباره غسل، دوباره هفته. این خیلی مهمه که وقتی کارتون رو میخواید انجام بدید به این صورت این نیت رو اول کار همیشه در هر عملی من بهتون گفتم انجام بدید. خب برای این کار عزیزان اگر اتاق جدا داشته باشید بهتر است. اگر اتاق جداگانه داشته باشید، اگر اتاق جداگانه نداشته باشید هم اشکالی نداره، فقط به خاطر اینکه این عمل در شما بتونید اون استیبل فکری و اون اصطلاحاً قدرت تمرکزتون بالا باشه، اون تشویش خاطر و ذهن در شما نباشه بهتره. بارها گفتم که بانوان در زمان ماهانه که اون حالت طبیعی رو دارند کارها رو انجام ندن. چرا؟ به دلیل اینکه این زمانها باعث میشه که شما تشویش اعصاب بگیرید، بدنتون گاه موقعی تلورانس فرکانس داشته باشه و تمرکزتون بسیار کم خواهد شد. خب تا اینجا رسیدیم. اگر که صلاح میدونید این کانال براتون بار آموزشی داره یا چیزهایی در این کانال گذاشته میشه که حالا با صدق و به اصطلاح خلوص نیت هست و هم اینکه به ما یک انرژی القا بکنید و ما هم
از حمایت شما بهره مند بشیم و همچنین به الگوریتم یوتیوب عزیزان شما بفهمانید که این کانال به درد دیگران میخوره. ابتدا حالا یه دو یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید و حتما عزیزان گزینه لایک رو بزنید یا گزینه‌ای که نوشته پسندیدن. عزیزانی هم که در کانال عضو نشدن یا سابسکرایب نکردن خیلی خوشحال میشیم سابسکرایب یا عضو بشن و حتما این گزینه زنگوله رو بزنید عزیزان و بذارید روی همه یا آل که برنامه به تازگی رو گذاشتیم یا لایوی گذاشتیم و اینها شما اولین نفر باشید که مطلع میشید و کانال رو حمایت بکنید. عزیزانی هم که در خارج هستن میتونن از طریق گزینه سوپر تانکس به کانال هر چند اندک کمک بزرگی بکنن. کانال خودتون هست و هیچ اسپانسری نداره و سپاسگزارم از شما همراهانی که کانال رو حمایت میکنید. خب حالا این عمل رو عزیزان من همیشه خودتون میدونید اعمال رو معمولا به 2 قسم تقسیم میکنم. برای چی؟ برای اینکه شما وقتی عمل رو 2 قسمی انجام میدید قدرت تأثیر بالا میره. حالا شما عزیزانی هستن که نمیخوان نماز بخونن، نماز ندارن یا هر دلیلی، عزیزانی که در دینشون آیینشون نماز دارن حالا نمیخوان بخونن، اونا خودشون میدونن، ولی اگر نماز دارید میخواید بخونید بعد از نمازی که خودتون دارید بعد از همین این چیزی که بهتون میگم رو انجام بده. عزیزانم که ندارن میتونن قسمت دومش رو انجام بدن. آن چیزی که بعد عبادت یا نمازتون باید بخونید به این صورت هست. اول که عزیزان همیشه نمازتون تموم شد یادتون نره 14 استغفار مخصوص میخونید. استغفار مخصوص چه است؟ استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این میشه چی؟ میشه استغفار مخصوص. هر کجا دیگه گفتم استغفار مخصوص این رو یادتون باشه. خب ابتدا 14 استغفار مخصوص، بعد 14 صلوات مخصوص. صلوات مخصوص هم من بارها بهتون گفتم چی هست دیگه. اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء و المرسلین علیهم اجمعین. نمیشه صلوات مخصوص. بعد از اون یادتون نره آیه و عنده مفاتح الغیب تا آخر آیه. این آیه رو از عنده مفاتح الغیب میخونید تا آخر آیه. این آیه رو 14 مرتبه میخوانید. بعد سر به سجده میگذارید. در سجده چی میگید؟ یا علیم یا خبیر ایاک نعبد و ایاک نستعین. این ذکری است که باید در سجده بگید. این رو هم حالا خودتون میدونید 14 مرتبه بگید یا 21 مرتبه بگید. خب تعداد بالاتر بگید براتون بهتر هست. پس دیگه این رو تا اینجا متوجه شدید. حالا قسمتی که میبایست در منزل یا اونجایی که استیبل هست، عرض کردم که اتاق خاص باشه خیلی خیلی بهتره. یادتون باز هم باشه عزیزان پاکسازی اتاق، پاکسازی منزل اینا در وهله اوله. قبل از اینکه مثلا هر چی بگم مثلا اینا رو باید همیشه قبل از هر چیزی انجام داده باشید. حتی همون بار اول یه بار انجام بدید دیگه ان شاءالله که نیاز نداره. حالا خواستی در 1 ماه یه بار اعاده بکنید خیلی بهتر خواهد بود. یادتون نره تو اتاقی که میخواد چله بشینید ختم بشینید اینها عکس عروسک آینه هایی که پاکسازی نشده نباید باشه. آینه تا میتونید نداشته باشید. اگر هم داشتید حالا پاکسازی بکنید و اون اعمالی که در حصار پاکسازی آینه بهتون گفتم رو داشته باشید. بسیار خوب. حالا این رو اگر در یک اتاق جداگانه داشتید بهتر، نداشتید هم دیگه نهایتا نمیشه ولی خب انجام بدید. وارد اون منطقه شدید عزیزان یادتون نره همیشه من بهتون گفتم 14 صلوات مخصوص در هر عملی اول و انتهاش بخونید. حالا استغفار مخصوص هم که 1 بار در شروع 14 تا بخونید. بعد از اون همیشه هر عملی بهتون گفتم اول اسراف بعد تحسینتون رو همیشه انجام بدید عزیزان. اسراف و تحسین. اسرافتون هم من در موردش در کانال توضیح دادم. تحسین هم دوباره بگم 21 مرتبه آیت الکرسیه، 7 معوذتین و 7 سوره کوثر. این هم میشه چی؟ میشه تحسینتون. اینا رو دقیقاً اجرا بکنید عزیزان دیگه یادتون نره. خب البته در بسته راه میان برو 1 من یک اسراف و تحسینی گفتم که فقط اجازه مخصوصش و
به اصطلاح اون اجازه خاصش مخصوص کسانی است که اون بسته رو خریدن و ضمناً هم مدت زمان تخفیفش تموم شد عزیزان. اون عزیزانی که حالا خرید کردن که دیگه بردن، ولی اون عزیزانی که خرید نکردن متاسفانه زمان تخفیف رو از دست دادن. اون دستوراتی که در بسته راه میانبری 1 گذاشتن بسته شاگرد استادی، یعنی هرچه برای عزیزان گذاشته شده اون کسانی که اون بسته رو خریدن اجازه خصوصی بهشون داده شده، ولی کانال اجازه عامه. بسیار خوب. برای اینکه این به اصطلاح کار رو انجام بدید، یک ظرف آب میارید و مقداری گلاب، حالا 7 قطره یا 9 قطره داخلش گلاب میریزید و میذارید. اگر چاقو داشتید اینجور جلوتون میذارید، نداشتید هم اشکالی نداره و میشینید به سمت رو به قبله پیروان ختمی مرتبت. بخور استارت نیاز داره، بخور آغازش چه هست؟ کندور یا همون لبان انسا به اضافه مقداری دانه اسپند. اگر برگ گل محمدی داشتید مقداری در اون اضافه میکنید. یه مقداری همون ابتدای کارتون بریزید روی آتیش در اون اتاق یا در اون محل، دیگه کافیست، دیگه نمیخواد دود بکنید. لباس حتما سفید باشه عزیزان، دهنتون حتما شیرین باشه. ضمناً این رو در ماه محرم هم میشه انجام بدید، دیگه چیز نداره که در ماه محرم نمیتونه، در ماه محرم شروع شد انجام بدید، اشکالی نداره. خب اسرافتون رو خوندید، تحسینتون رو خوندید، این 14 صلوات اینا رو هم که خوندید، میشینید حالا برای عمل. آبتون رو این قسمت میذارید در حالا روبروتون و شروع میکنید به عمل. اولین چیزی که باید بخونید سوره یاسین عزیزان. سوره یاسین رو که خوندید، سوره یاسین 7 تا مبین داره. من بارها گفتم دیگه، سوره یاسین اگر جایی میگم به عنوان کاتالیزور میگم ازش استفاده بکنید. سوره یاسین 7 تا مبین داره. در هر مبینی که شما رسیدید باید 21 مرتبه آیه نور بخونید. آیه نورتون رو بسم الله الرحمن الرحیم دیگه نمیخواد بخونید چون وسط سوره است. 21 مرتبه آیه نور میخونید. این رو تا سوره یاسین دیگه هر جا رسیدید به مبینش 21 مرتبه آیه نور رو میخونید. سوره یاسین که تموم شد عزیزان، این دعا رو باید 3 مرتبه بخونید. اللهم یا نور النور، یا مدبر النور، یا نور علی کل نور، یا نور لیس کمثله نور، نور عینی و نور قلبی به نور رحمتک و عظمتک و جلالک و به حق ایاک نعبد و ایاک نستعین انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون الله لا اله الا هو الحی القیوم. خب این رو عزیزان بعد از پایان سوره یاسین حالا 3 مرتبه یا 7 مرتبه میخونید. اللهم یا نور النور، یا مدبر النور، یا نور علی کل نور، یا نور لیس کمثله نور، نور عینی نور قلبی به نور رحمتک و عظمتک و جلالک و به حق ایاک نعبد و ایاک نستعین انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون الله لا اله الا هو الحی القیوم. بسیار خوب. این رو که خوندید عزیزان، قسمت بعدی کار اینجاست. 21 مرتبه آیه و کذالک نوری ابراهیم این رو میخونید تا من الموقنین، این تا آخر آیش اینه. 21 مرتبه این رو میخونید دیگه. بسم الله الرحمن الرحیم نداره، همه رو پشت سر هم میخونید. بعد از اون میرید سراغ آیت الکرسی عزیزان. آیت الکرسی رو هم 72 مرتبه میخونید. هر چی که خوندید در این آبی که جلوتون هست در این آب باید بدمید. بسیار خوب. یادتون نره عزیزان، در زمانی که اینا رو خوندید و تموم شد، قبل از اینکه اون اتاق رو ترک کنید، بهتره در اون اتاق از طی
حالا 3 تا 7 شبتون اگر 7 روز برداشتید که هر 7 روزتون یک روز بخوابید، اگر 14 روز 2 شب در اون اتاق بخوابید، یادتون نره. ولی این آب رو هر موقعی که خوندید عزیزان، از اون آب به لباساتون میپاشید، یه مقداری به صورتتون میزنید، آب رو از بالا پیشونیتون میکشید تا روی پوست وسط سینه‌تون، چند بار هم دستتون رو روی سینه‌تون به صورت چپ ساعتگرد میکشید روی سینه‌تون و از این آب بخورید تا تموم بشه آب. یعنی یه مقداری بذارید که بتونید آب رو بخورید تموم بشه. عزیزان، دوستان گرامیان، یادتونم نره از اون اتاق میخواد خارج بشید حتما تحسین خروج رو بخونید. تحسین خروج 7 آیت الکرسیه و 7 بار سوره توحیده و همچنین 7 کوثر، سوره کوثر. این هم تحسین خروج. فقط یادتون نره عزیزان، سر این رو به کسی نمیگید. معمولا عزیزانی که 7 روز کار رو شروع بکنن، در دوره 7 روز 14، یعنی 7 روز دوم، یعنی در دوره اون 14 روزه از 7 به بعد تا 14 روزش، اتفاقاتی رو در خوابهاتون میبینید، کسانی رو میبینید که با شما ارتباط برقرار میکنن و ناخودآگاه نه تنها این برای تقویت ارتباط با خادمین و رویاست، بلکه عزیزان و دوستان کسانی که میخوان درس بخونن، امتحان دارن، کنکور دارن، هر چی دارن، از این دست بسیار بسیار از این بحث قوتمند و قدرتمندتر من ندیدم. این رو هم گذاشتم هم برای عزیزانی که کنکور دارن، امتحانات این گونه دارن، و هم عزیزانی که میخوان با خادمین، خدام نسلشون ارتباط بگیرن. اگر هم میخواید از عمل انصراف بدید، اون روزی که میخواد انصراف بدید 7 بار سوره توحید میخونید و پایانش میگه 7 بار میگید انصراف و از این عمل انصراف دادم، هرچی به واسطه این عمل وارد زندگیم شد، هر راه ارتباطی بین من و دیگر احوال اصطلاحاً برقرار شد، همه به سمت زندگی خودشون برگردن و اون راه ارتباطی بین من و اونها پاره بشه و بارک الله فیکم و علیکم. این میشه انصراف از این عمل. امیدوارم که عزیزان کانال رو حمایت بکنید. کانال لایو ماورا رو هم حتما که آدرسش در اولین کامنت پین شده ببینید. آخر این برنامه هم چند تا برنامه برای شما پیشنهاد شده و همچنین کارتایی که رو تصویر بالا تصویر میاد، برنامه رو ببینید. خیلی از برنامه رو عزیزان ندیدن، هی به ما میگن که فلان برنامه رو نساختید. عزیزان اگر واقعا میخواد در عالم ماوراءالطبیعه قدم بگذارید، بنده برای شما کتابی گذاشتم 800 دستوره. هیچ جا شما این چنین کانالی ندارید که هم با دستورات درجه 1 و اذن داده بشه. امیدوارم که از این کانال بهره مند بشید و حمایت بکنید دوستان. این کانال خیلی خیلی غریب افتاده و متاسفانه حمایتی نمیشه. این چنین کانال هیچ جا پیدا نمی‌کنید عزیزان. سپاسگزارم از همراهی شما، بهترینا رو براتون آرزو میکنم. تا لایو دیگه و تا به اصطلاح برنامه دیگه، یادتون نره عزیزان، اون عزیزانی هم که نوبت برای پاکسازی و اینها دارن، انشالله به سرعت براشون کارهاشون شروع خواهد شد، به محض اینکه اول ماه قمری شروع بشه. دادار پایدار یار و یاور شما.